تولبار هستش که اینا رو زمانی که وردکارد ماشینتون روشن میکنید و داخل محیط سیستم عاملی که حالا داخل ماشین مجازیتون ایجاد میکنید ورد پیدا میکنید، میتونید تاثیرشون رو ببینید و متوجه بشید و چیزای خاصی هم نیستن. حالا من یه توضیح کوتاهی در موردشون میدم، البته با توجه به نوشته‌هایی که نوشته خودش مشخصه که فعالیت هر کدومشون دقیقاً چی هستش. خب این گزینه شو تولبار زمانی اتفاق میفته که شما فول اسکرین میکنید داخل یک ماشین مجازی و از منوی بالا که قرار داره یک حالت پین به سربرگ OS شما اضافه میشه که توسط اون میتونید به منوهایی که شامل تب هایی که اینجا تیکشون رو زدین باشه و بتونید توی تب ها جابجا بشید که هر تب میتونه یک OS جداگونه و یک ماشین مجازی جداگونه باشه که شما ایجاد کرد. و در این قسمت هم داره به شما میگه که اگر حالت فول اسکرین هم خارج باشید توانایی این که توی این تب ها جابجا بشید و به شما میده. توی قسمت یوز سینگال باتون هم که یک دکمه قرار میده که شما بتونید کنترل بکنید قسمتی که مختص به فول اسکرین کردن این گزینه هستش و یه قسمت هم بابت دکمه قرار میده بابت روشن خاموش کردن و کنترل روشن خاموش کردن هر تب جداگونه به صورتی که تنها وجود داره، یعنی روی همون تبش کلید بکنید و یه دکمه روشن و خاموش کردن برای اون میتونه در اختیار شما قرار بده که استفاده بکنید. فقط برای سرعت دادن به شیوه کار کردن ماشین مجازیتون از این گزینه ها استفاده میشه و این یکی هم این گزینه هم که خدمت عرض کردم چینششون رو پشت سر هم قرار میده. حالا اینو توضیحات بهترش رو زمانی که وارد یک OS میشیم ویدیوشو میگیرم و به انتهای این کورس اضافه میکنم که شما ببینید شکلش به چه شکلی میشه و از این قسمت هم یه دونه فولوارد قرار میدم که شما بتونید توی این فولوارد برید و ببینید که بعد به چه شکلی میشه داشته باشید. خب یه قسمت USB وجود داره که توی این قسمت USB Device Detected میاد در مورد USB صحبت میکنه. میگه که شما زمانی که یک USB به دیوایس خودتون متصل میکنید همین USB قبلش سوال بشه که آیا به سیستم عامل داخل ماشین مجازیتون بتونه متصل بشه یا نه. دقت داشته باشید این سوال رو سیستم عامل داخل مجازی شده وردکار ماشینتون نمیپرسه، اینو خود وردکار ماشینتون ازتون میپرسه. و گزینه دوم میگه که connect device to the host، یعنی به هاستی که مشخص میکنید فقط این USB تون متصل میشه. گزینه سوم میگه connect the device to the foreground wordcard machine، میگه که زمانی که شما اینو میزنید یعنی هر دیوایسی به سیستمتون متصل بکنید اتوماتیک روی هر ماشین مجازی دارید متصل میشه. خب یه قسمت آپدیت داری که توی این قسمت آپدیت میگه که اگر که شما این تیک بالا رو بزنید سافت آپدیت اتوماتیک زمانی که هر بار سیستم عاملتون بالا میاد و استارت میشه نرمافزار وردکار ماشین بره چک بکنه از سرورش که ببینه آیا آپدیت جدید وجود داره واسه یه نرم افزار شما یا نه. و گزینه دوم میگه check for software، میگه که خودش اتوماتیک چک بکنه که ببینه درایور هایی که روی ماشین مجازیتون نصب شده آیا نیاز به آپدیتی داره یا چیزی کم و کس داره که اگر داره اینا و نیاز به دانلود داره در خودش نداره اینها رو دانلود بکنه. و یعنی اینکه قسمت توی قسمت کانکت ستینگ میاد اینجا سروری که ازش فایل های دیوایس ها رو میگیره میتونید
اینجا مشخص بکنید. میتونید استفاده کنید از پروکسی استفاده بکنه یا نکنه، تنظیمات اینترنتی اینجا بخواید براش اعمال بکنید که از کدوم کارت شبکه بخواد استفاده بکنه، از کدوم کارت شبکه بخواد استفاده بکنه، و اینکه آیا از پروکسی خاصی مد نظرتون هستش، HTTP هستش، ساکس هستش، آدرس سرور رو بدید، پورتتون رو مشخص کنید و کردشنال یوزرنیم پسوردی که بخواید برای پروکسی تو در نظر بگیرید و اینجا بهش بدید و اتوماتیک دیوایس هایی که مورد نیاز باشه برای دانلود OS هاتون از اینجا میره اونها رو دانلود میکنه و روی OS های VM تون نصب میکنه توسط همون برنامه‌ای که خدمتتون توضیح دادم توی گزینه قبل برای نصب روی سیستم عاملتون دیوایس هاتون رو نصب میکنه. خب قسمت پایینتر VM Tools Update هستش که میگه که اگر شما میخواید نرم افزارهای تولزتون رو آپدیت بکنید، یعنی نرم افزار تولز قابلیت هایی وجود داره، یعنی داخل این وی تون که توی به سیستم عاملاتون میده، میگه اگر میخواید اونها رو آپدیت کنید، یعنی قبلا نصب کردید دیوایس های وی تون رو روی او اس هاتون و حالا میخواید آپدیت بکنید، این گزینه رو بزنید که اتوماتیک بره خودش آپدیت انجام بده. یه قسمت فیدبک هستش که توی این گزینه اطلاعات مربوط به نرم افزار VM هستش که با کمپانیش در ریپورت میده در اصل، و شما اگر که اکانت VM دارید میتونید این گزینه رو بزنید و در کمک سازی به توسعه نرم افزارش رو بهشون کمک بکنید یا مشکلاتی که برای نرم افزار به وجود میاد که بتونن نرم افزارشون رو بهتر آپگرید کنن. یه قسمت که حالا میتونید اینو چه فعال چه غیر فعال کنید. یه قسمت مموری هستش که اینجا داره میگه که شما کل مموری که برای کل وردکار ماشینتون در نظر گرفتید چقدر هستش، که این میزان مهمیه، چون حداقل باید چند گیگ فضا از رمتون برای خود سیستم عاملی که دارید ازش استفاده میکنید قرار بدید و متفاوتش رو اینجا قرار بدید که سیستم خودتون احیانا کرش نکنه. خب یه قسمت ادیشنال مموری داره که توی اینجا میگه که رمی که دارید شما اینجا استفاده میکنید یا براش مد نظر قرار گرفتید، میگه که تموم این فضای رم میخواید از هاستتون همین الان کم بشه. یعنی چی؟ یعنی شما الان اگر وارد این قسمت بشید میاد به شما نشون میده که شما از چه میزان رم در حال حاضر سیستمتون داره استفاده میکنه، که مثلا 5 گیگ داره، 5.7 گیگ از 31 داره استفاده میکنه. میگه اگر شما گزینه بالا رو قرار بدید، میزان فضای از رمی که برای هر وردکار ماشینتون در نظر میگیرید در جا از سیستمی که این منابع رو داره و دارید ازش استفاده میکنید کسر میکنه. گزینه دوم میگه که شما زمانی که میخواید از وردکار ماشینتون رمتون استفاده بکنید، اونقدر که نیاز هستش رو از رم اشغال بکنه. گزینه سوم داره به شما میگه که تموم فضایی که مورد نیاز داره رو از سیستم عامل دریافت بکنه. پس 3 تا گزینه شد که این 3 تا هم خدمت رو توضیح دادیم. یه گزینه پرایورتیه که توی این قسمت به شما داره میگه که در مورد پردازنده میاد توضیحاتی میده و اپشن های پردازندتون که روی ماشین مجازیتون میخواید استفاده کنید. میگه که میزان ورودی قدرتی که در پردازندتون میخواید استفاده بکنید روی وردکار ماشینتون چقدر باشه، که اینجا میتونید روی هاری بذارید یا روی نورمال. ببینید شما زمانی که یک سیستمی دارید استفاده میکنید، هر سرویس یا برنامه‌ای که دارید توی سیستم عاملتون داره اجرا میشه، یک مقدار دسترسی از منابع سیستمتون رو میتونه درگیر کنه، که شما میتونید اینجا روی نورمال هستش اگر روی حال بذارید دیگه بالاترین سطح و اولویت دسترسی به این منابع رو به این ماشین مجازیتون، به VMتون در اصل ارائه میده. خب یه قسمت اینپوت آن گراب دیده که توی این قسمت اگر اشتباه نکنم من واژه
گرابید. اگر که توی این قسمت این رو روی حالت لاو بذارید که زمانی که هستش که دیگه سیستم به منابع خیلی زیادی نیاز داره یا خودش درگیر هست پردازنده سیستم، روی حالت لاو قرار بگیره و یا کمتر مورد استفاده قرار بده منابع سیستم رو. ببینید شما زمانی که دارید با سیستم خودتون کار میکنید و این ماشین مجازیتون هم روشنه، با در نظر گرفتن اینکه خود سیستم که دارید باهاش کار میکنید از منابع زیادی سخت افزار نیاز داره یا چیزی، یا اینکه کمتر نیاز داره و در حال فعالیت سنگین هستش، میاد مشخص بکنید که ماشین مجازی که ایجاد کردید استفاده از منابع سخت افزاریتون رو کمتر مورد استفاده قرار بده یا بیشتر. خب یه قسمت اسنپ شات وجود داره که توی یه قسمت اسنپ شات تک اسنپ شات شما با هر اسنپ شاتی که میگیرید تنظیماتی روی او اس اون ماشینی که انجام دادید کاملا همه ذخیره میشه، یعنی این یک بکاپ میمونه که هر موقع بخواید میتونید برش بگردونید و انگار از همون لحظه مجدد دارید از سیستمتون استفاده میکنید. پس اسنپ شات مسئله خیلی بسیار مهمیه روی هر ماشین مجازی که میخواید ایجاد کنید و سعی کنید همیشه اسنپ شات بگیرید، چون اسنپ شات حتما به دردتون میخوره. خب توی گزینه دومم که در مورد برگردوندن اسنپ شات به حالا بک‌گراند سیستمتون هستش که میگه اگر که شما اینو گزینه رو بزنید این قابلیت برای اسنپ شات که حالا یه عکس از بک‌گراندش هم زمانی که میخواد این اتفاق رخ بده یا تغییرات اعمال بکنه به شما نشون بده. یه قسمت دیوایس هستش که اینجا هم داره به شما میگه که اگر شما میخواید فیکچرهای CD و DVD رایتر رو به صورت اتوماتیک متصل بکنید به وردکار ماشینتون و به صورت حالا اتوماتیک هر چیزی به سیستمتون متصل شد در حال اجرا بود وصل نشه به ماشین به او اس ماشین های مجازیتون، این گزینه دیسیبل اوتو آن رو بزنید که اتوماتیک هر دیوایس دیوید رایتر شما متصل کردید به او اس های داخل ماشین مجازیتون به صورت خودکار متصل نشه. خب این از گزینه یعنی دیگه پیشرفته ترین فکر کنم این دیگه پر اپشن ترین قسمت ماشین مجازی بود که توی این آموزش واسه توضیح میداریم و اگر سوالی چیزی هم بود توی پایین این ویدیو میتونید بپرسید و من حتما بهتون جواب میدم. خب میریم توی قسمت ویو که حالا یه قسمت فول اسکرین داره. این سه گزینه که در موردش رو توضیح دادیم که تیک داشتن داخل اپشن میتونستید بزنید این تیک ها رو و اینا در مورد مشاهده کنسول ها هستش که روی چه چینشی اینجا به شما نمایش بده اگر چندین تا ماشین مجازی دارید که در حال حاضر ما هنوز اینجا چیزی ایجاد نکردیم و اینا غیر فعال هستن. یکی هم که اوتو سایز هستش، میگه که شما میخواید فیلد پنجره‌ای که داخلش وردکار ماشین داره نمایش داده میشه اون سیستم عاملی که میسازید به صورت اتوماتیک وسط قرار بگیره یا اتوماتیک اندازه رزولوشنی و سایزی که او اسش هستش قرار داده بشه که اینجا اوتو فید ویندوز خودش هستش که بر اساس پنجره‌ای که حالا هستش متناسب با اون نمایش داده بشه. یه قسمت کاستومایز داره که توی این قسمت چند تا گزینه وجود داره. یکیش لایبرری هستش، یعنی اطلاعات مربوط به هر سیستم عامل و وردکار ماشینی که شما میسازید و ازش استفاده میکنید که حاشیه سمت چپ شما رو داره نشون میده که شما میتونید این رو ببینید و میگه که اگر شما اینو بزنید اینو ور میداره یا اینکه میتونید مجدد اضافهش کنید. پایین تر در مورد تمبنیل بار هستش که حالا در مورد دیسکریپشن مشخص در مورد او اس تون بهتون میده که زمانی که میخواید ازش استفاده بکنید که در حال حاضر مثلا اگر چند تا دونه ماشین مجازی اینجا ایجاد کرده باشید و روشن باشن اینجا میتونید درشون سویچ بکنید و جابجا بشین و اینو ببینید. خب یه قسمت تولز بار هستش که تول بارز این اپشن هایی هستش که اینجا
دارید مشاهده میکنید که داره حالا بهمون میگه که توی هر سرور چه او اس و نامی برای یه ماشین مجازی قرار داریم و چی درش گذاشتیم که حالا ما میتونیم اینو فعال یا غیر فعال کنیم. یکیش هم که تب هستش، توی این تب هایی هستش که مربوط به ماشین مجازی هستش، اونم تولزبارم که خدمت توضیح دادم. یک گزینه دیگه هم هستش به نام استاتوس بار که توی این گزینه اطلاعات مربوط به کل ماشین مجازی و آی پی ها و تنظیماتی که مربوط بهش هست رو با هم دیگه جدا میکنه از هم، که شما اگر مشاهده بکنید در این جا اگر من اینو غیر فعال بکنم ببینید که از اینجا حذف میشه، که حالا اگر هم فعالش کنم این مجدد اینجا اضافه میشه. خب توی قسمت تیم بار اپشنز هم یه اوپن ورتیکال ماشین وجود داره، یه دونه فولدر ویو ورتیکال ماشین. خب شما میتونید ماشین مجازیتون رو چه فولدری، چه آدرس فولدری که درش وجود داشته باشه و یا چه خود ورتیکال ماشینش رو تنظیماتی که توی برای لوکیشنش و اینا در نظر میگیرید اینجا انتخاب بکنید که بتونید مشاهده بکنید که ما همون اوپن رو قرار میدیم. خب یه قسمت VM داره که توی این قسمت چندین تا قسمت داره که الان بعضیاشو غیر فعاله. توی قسمت پاور میگه که شما میخواید ماشین مجازی که ایجاد کردید رو روشن بکنید. توی گزینه دوم میگه که ماشین مجازی رو میخواید خاموش بکنید. توی گزینه چهارم میاد به شما میگه که توی گزینه سوم میاد به شما میگه که ماشین مجازی میخواید پاس کنید. توی گزینه چهارم میاد به شما این ماشین مجازی میخواید ریستارت کنید. خب اگر دقت بکنید همراه با یه سری کلیدهای میانبر هستش، ولی پایینتر هم مجدد میاد این اطلاعات رو در اختیار شما قرار میده. خب سوال پیش میاد که این چیه؟ آخه چه فرقی داره؟ ببینید شما زمانی که این بالا از گزینه ستاپ گاست سیستمتون رو روشن میکنید، سیستم رو شما رو به عنوان یک کاربر کلاینتی که این ماشین مجازی رو دارید روشن میکنید به شما دسترسی میده به ورتیکال ماشینتون متصل شید و این رو روشن کنید. و همچنین سه تا گزینه پایین ترش، یعنی چه گزینه شاتدان، چه پاز، چه گزینه ریستارت. خب اگر از این پایینی ها بخواید استفاده بکنید یه تغییراتی وجود داره. گاهی وقتا هست شما یک سیستمی رو دارید متصل میکنید به برق و دارید استفاده میکنید و یهویی برق میره. خب سیستمی در جا خاموش میشه. شما وقتی که گزینه دوم رو انتخاب بکنید متوجه مثل این حالت روی ماشینتون اعمال میشه که انگار برق رفته، یا گزینه اولی که شما بزنید مثل این حالت میمونه که شما کلید پاور اون سیستم عاملتون رو میزنید و سیستمتون رو روشن میکنید. و گزینه اسپاند هم به همین شکل و ریستارت هم میتونه، ولی این با دسترسی اجباری روی ماشین اعمال میشه، ولی این با دسترسی گاست یک کاربر اعمال میشه. گاهی وقتا هست شما نمیتونید سیستمتون رو ماشین مجازیتون رو آف بکنید یا کرش کرده یا حالا هر چیز، ولی از اینجا میتونید کامل اون رو خاموش کنید. یه قسمت بسیار بسیار مهم داره، توجه داشته باشید. این گزینه بسیار مهم توی ورتیکال ماشین هستش. چرا؟ شما از طریق این فایرور ماشین مجازیتون رو میتونید روشن بکنید که این گزینه بسیار کلیدی هستش، مخصوصا زمانی که بخواید به صورت ریموتی روی ورتیکال ماشین تو فعالیت بکنید و یا بخواید آی پی دی بکنید. بسیار قسمت پرکاربردی هستش. خب این قسمت ریموو دیوایس هستش که حالا اگر دیوایس های کانکت باشه بخواید غیر فعال بکنید. یه دونه پاس که مشخص شد چی بود. آلت کنترل دیلیت، شما زمانی که یک سیستم عاملی حالا مخصوصا ویندوز میارید بالا و احتیاج داره با آلت کنترل دیلیت وارد قسمت لوگین بشه میتونید از این گزینه استفاده بکنید. گراب اینپوت هم که توضیح دادم دقیقاً چی هستش. اسنپ شات هم که بهتون گفتن که شما میتونید به چه شکلی اسنپ شات بگیرید
و اسنپ شات برگردونید و اسنپ شات ها رو مدیریت بکنید. یعنی چند تا اسنپ شات گرفتید و اینجا میتونید مدیریت بکنید اسنپ شات هایی که گرفتید و اطلاعاتی هم دیسکریپشن هایی هم در خصوصش بخواید اینجا یادداشت بکنید. و یه قسمت کلون داره که توی این قسمت میتونید شما اطلاعات مربوط به اسنپ شات هاتون رو چه توی قسمت کلود سیستمتون یا حالا جایی که میخواید لینک بدید آدرس بکنید بهش بخواید آپلود بکنید که اونجا داشته باشید، که حالا میتونید چه لوکیشن بدید چه بگید آقا تموم کلون های مرتبط به این وردکار ماشین رو ما میخوایم اونجا قرار بدیم، که حالا در این خصوص کاملتر توضیح خواهم داد توی قسمت اتوفیل که برمیگرده به تنظیماتی که حالا مرتبط با ماشینه. حالا ما زمانی که ماشین ایجاد کردیم این تنظیمات مختلفش رو میبینیم، ولی یه قسمت اوتو پرفکت وجود داره که مرتبط میشه با اپشن های ماشین که اونا هم کامل توضیح میدم خدمت شما. خب میبینیم که یه گزینه منیجی داره که توی این قضیه توی این قسمت میتونید شما سخت افزار مورد نیازی که به وردکار ماشینتون هستش رو تغییر بدید. یعنی شما میاید اینجا پلتفرمی که داره حال استفاده شدن از وردکار ماشینتون هست رو تغییر میدید که با تغییر دادن این قسمت و انجن ورک استیشنتون منابع و سخت افزارهایی که به سیستمتون متصل هستش و توی ماشین مجلستون میتونید استفاده بکنید تغییر میکنه که متناسب با هر ورژن شما میتونید اطلاعاتی ببینید که محدودیتی وجود داره. مثلا این وردکار ماشینی که الان داریم ازش استفاده میکنیم از نسخه 17.5 به بعد محدودیتی که وجود داره تا 8 گیگابایت میتونه گرافیک شیر بکنه، تا 8 ترابایت میتونه دیسک یه مجازی ایجاد بکنه اون استفاده قرار بده و 10 تا نتورک آداپتور میتونه ایجاد بکنه، 32 تا دونه پردازنده ساپورت میکنه، هسته پردازنده ساپورت میکنه و 128 گیگابایت مموری رو میتونه هندل بکنه. که اگر که دقت بکنید داره به شما میگه که یا باید پروژه شما ورک استیشن 17.5 به بعد باشه یا اینکه از نسخه فاسیون 13.5 به بعد استفاده بکنید، که هر چقدر اینو میانیم پایین تر داره به ما نرم افزارهای قدیمی تری و برای استفاده که این قابلیت ها رو دارن مشخص میکنه. ولی خب سخت افزاری که مورد نیاز هست و ویژگی هایی که وجود داره برای مثلا این سیستم ها که میتونه ساپورت بکنه هم میاد پایین تر. مثلا اگر نسخه ESXi 7 رو بخوایم استفاده کنیم 32 تا پردازنده رو داریم، 10 تا رو داریم، ولی 4 گیگ گرافیک میتونیم استفاده کنیم و دایرکس 11 هم ساپورت نمیکنه. خب پس به این نکته توجه داشته باشین، گزینه مهمی هستش که شما حالا در این قسمت میتونید بیاید نسخه‌ای که دارید استفاده میکنید رو دانگرید بکنید، یعنی به این نسخه قدیمی تر بیارید که حالا معمولا زمانی اتفاق رخ میده و از این چیزا استفاده میکنن که میخواید یک نسخه برنامه خیلی خیلی قدیمی و روی یک ماشین مجازی خیلی قدیمی ایجاد بکنید و بیارید بالا و فضای کمتری رو در نظر بگیره و به ویژگی های دیگه هم نیاز ندارید. همچون موقعی میاد اینو دانگرید کنید که بتونید از اون سخت افزار پیروی کنه. البته اینم بهتون بگم بعضی وقتا سخت افزار شما هم ضعیفتر هستش و توانایی استفاده از نسخه جدید رو نداره. قابلیت هایی مثل قابلیت های سویکت های گرافیکی، سویکت های روی سیستم عامل و یا پورت ها و یا سی پی یو ها و پردازنده ها قابلیت های مورد استفاده برای ایجاد یک ماشین مجازی روی وردکار ماشین شما رو نداره و شما مجبوریم که بیاید اینو دانگرید بکنید به نسخه‌ای که سخت افزار شما توانایی اجرای فعالیت با این مشخصات رو داشته باشه. پس در این موارد میان از این استفاده میکنن. خب ما بریم گزینه بعدی رو خدمت شما توضیح بدیم. یه قسمت آپلود هستش که شما اگر قبلا چیزی رو روی قسمت وی شارپر و قسمت وی شارپر برای مجازی سازی به صورت خیلی حرفه‌ای هستش که شما در این صورت که بخواید ازش استفاده بکنید تنظیماتی در این خصوص
انجام داده باشید یا یک وی شارپر بخواید کانکتش کنید به یک سرور که چندین تا دونه ماشین مجازی داره، از این قسمت ها استفاده میکنید که ما آموزش توی این خصوص در حال حاضر نداریم که خدمت شما ارائه بدیم. میریم گزینه بعدی رو چک بکنیم، کلین آپ دیسک که مشخصه برای تمیز کردن حافظه‌ای و فضایی هستش که به ورکر ماشینتون اختصاص داده شده. البته برای یک قسمت گاست OS شما وقتی که روی سیستم عاملتون 4 تا گزینه بود که خدمتتون اعلام کردم، به عنوان مثال مثلا قسمت خاموش روشن کردن یک ماشین مجازی روی حالت گاز داره، خب یه سری اطلاعاتی در مورد سیستم در مورد ماشین مجازیتون روی خود ورودکار ماشینتون ذخیره میمونه که شما برای پاک کردنشون میتونید اونجا از اون استفاده بکنید که حالا چه بخواد تمیز بکنید دیسکو، چه بتونید بخواید پاک بکنید دیسکی که مشخص کردید که الان اگر روی این گزینه ما انتخاب بکنیم دیسکی که توی ورودکار ماشین اون معرفی کردیم و میتونیم از اینجا حذف بکنیم که با انجام این کار قاعدتا اطلاعات داخل اون ماشین مجازی اونم از بین میره. یه قسمت پرمیسیونز هست که برای دسترسی هستش که حالا این قسمت هم کاری نداریم. یه دونه VNC کانکتینگ هستش که حالا برای شبکه استفاده کردن هستش که حالا بخوایم اینجا کانکشن هاش رو ببینیم. یه قسمت مسیج لاگ هستش که این حالا اطلاعاتی که روی سیستم اعمال میشه اینجا لاگ میندازه رو ما میتونیم ببینیم. یه قسمت اینستال VM tools هستش که شما زمانی که هر OS رو نصب میکنید و بعدش میخواید دیوایس های مربوط به اون OS رو روی OS ورودکار ماشینتون نصب بکنید که خدمت رو عرض کردم آپدیت های جدیدش هم میتونید اونجا با زدن اون تیک بگیرید، میتونید از اینجا به صورت دستی نصبش رو انجام بدید. خب یه قسمت ستینگ داره اینجا که توی این ستینگ ما بخش‌های مختلفی داریم که حالا به توضیح این بخش‌ها میخوایم بپردازیم. خب یه قسمت این زمانی شما دسترسی به این رو دارید که یک ماشین مجازی ایجاد میکنید و برای اینکه ایجاد کردید میخواید تغییراتی درش اعمال بکنید. الان ما یک ماشین مجازی به نام ویندوز سرور 2025-01 با این نام ماشین مجازی ایجاد کردیم که حالا سقف افزاری براش مشخص کردیم و الان برای تغییرات داخل این مشخصات از اینجا میتونیم عمل بکنیم و یه قسمت مموری پردازنده، هارد دیسک، CD یا DVD رایتر، نتورک آداپتور، USB، سون کارت و دیسپلی رو درش وجود داره که در مورد اینا توی ایجاد یک ماشین مجازی روی این سیستم عامل توضیح میدم. اما چیزی که یک مقدار متفاوت تره الان میخوام در موردش توضیح بدم قسمت اوپشنشه. توی قسمت اوپشنش که ما به صورت ویزاردی که میخوایم نصب کنیم کامل دسترسی به این قسمت رو نداریم و حالا بعد اینکه ایجاد شد میتونیم یه سری چیزا رو تغییر بدیم. گزینه هایی داره که من میخوام الان به معرفی این گزینه ها خدمتتون بپردازم. ببینید توی این قسمت خب یکی نام برای این ورودکار ماشینتون مشخص کردید، دیوایسی که اونجا مشخص میکنید موقع طی کردن مراحل ویزاردی و نسخه‌ای که دارید استفاده میکنید هم که اینجا مشخص میکنید و لوکیشنی که قراره ورودکار ماشینتون روش نصب بشه. یه قسمت پاور داره که شما توی قسمت پاور دارید اینجا میتونید مشخص بکنید که هر بار با زدن هر کدوم از قسمت‌های خاموش، پاز، روشن و یا ریستارت توسط چه دسترسی انجام بشه، دسترسی ادمنسترور ماشین مجازی یا دسترسی گاستش این فعالیت اتفاق بیفته. یه قسمت ریپورت بتر اینفورمیشن تو گاست داریم که یعنی بابت هر عملی که دارید انجام میدید روی ماشین مجازیتون یه ریپورت به شما میده که این کار با موفقیت انجام شد یا نشد. یه قسمت کلوز after the powering off or stopping داره که شما با زدن این گزینه زمانی که ماشین مجازیتون رو خاموش میکنید به حالت پاز قرار میگیره، یعنی باعث میشه که سریعتر بعدا میخواید استفاده بکنید از همون قسمت ماشینتون روشن بشه.
یعنی در از پاز نگهش میداره به جای اینکه خاموش بکنه. یه قسمت اینتر فول اسکرین مود آفتر پاورینگ، میگه زمانی که شما سیستم عاملتون رو روشن میکنید اتوماتیک سیستم عامل مجازی سازی شما روی حالت فول اسکرین قرار بگیره زمانی که روشن میکنید سیستم عامل، که ما اینا کاری بهش نداریم. یه قسمت داره به نام شیر فولدر. ببینید توی قسمت شیر فولدر به شما این امکان میده که شما ماشین مجازیتون با محیط ریلتون و یا یک آدرس مپ نتورک درایوی که حالا جای دیگه قبلا ایجاد کردید بتونید به اشتراک بذارید. شما روی حالت دیفالت به صورت دیسیبل هستش طبق تنظیماتی که اونجا انجام داده شده، اما اگر روی قسمت always enable بذارید به صورت اتوماتیک این گزینه برای ماشین مجازی شما و OS اون کاملا فعال میشه و شما میتونید از داخل خود OS یا سیستم عاملی که در حال حاضر ماشین مجازی روش هست به OS و سیستمی که خارج از ماشین مجازی هست به راحتی حتی به دراب درگ بتونید فایلی رو انتقال بدید یا دریافت بکنید. اما یه گزینه دیگه ای هم اینجا هست، Enable Unit Next Power Off or Suspend. خب با زدن این گزینه میاد مشخص میکنید که بعد این زمانی که این گزینه فعال میشه که سیستم شما خاموش باشه. شما برای بعضی از تغییراتی که بخواد روی ماشین مجازیتون اعمال بکنید باید حتما یا ماشین مجازیتون رو خاموش کنید یا باید روشن بکنید و تنظیمات اولیه‌ای روشون انجام بدید. خب شما با زدن این گزینه میتونید یک لوکیشن و موقعیتی رو مشخص بکنید و اون موقعیت و لوکیشنی که میخواید مشخص بکنید با زدن این گزینه بعد از اینکه خاموش شد از بین بره این قابلیت. خب یه گزینه ای وجود داره به نام Map as a Network Drive in the Windows GUTS. شما زمانی که این گزینه رو میزنید یک مپ نتورک درایوی میتونید اینجا توی قسمت ویندوز گاستتون اضافه بکنید که توی اون مپ نتورک درایو قابلیت شیر فولدرتون اونجا قرار بگیره که بتونید از طریق فولدری که اونجا وجود داره اطلاعات رو جابجا بکنید. یه قسمتی هم این پایین داره به نام فولدر که میتونید پست هاست رو قرار بدید، یعنی یک آدرس فولدری و لوکیشنی رو داخل سیستم عاملی که خارج از ماشین مجازیتونه رو مشخص بکنید که شما بعد از اینکه اینو مشخص کردید به صورت ویزاردی هستش لوکیشنی میدید و بعد اینکه لوکیشن دادید یک نام براش ایجاد کنید نکست و اینجا میگه که قابلیت شیر کردن داشته باشید یا قابلیت خوندن. اگر شما این گزینه بالا رو بذارید که هم اطلاعاتی میتونه ورداره هم بذاره، هم سیستم عامل داخل وردکار ماشینتون هم شما. اما اگر این گزینه رو شما فعال بکنید اون سیستم عاملی که داخل وردکار ماشین شما هست به فایل شما دسترسی داره ولی فقط میتونه اطلاعات رو ورداره، نمیتونه تغییری درش اعمال بکنه یا حذف بکنه. خب پس این گزینه رو متوجه شدید که دقیقاً به خاطر چی هستش. فینیش رو که بزنید این گزینه میبینید که یک فولدر برای شما شیر کرد، یه پراپرتیز هم داره که میتونید مجدد اینا رو هر موقع خواستید تغییر بدید، لوکیشن و یا نامش، که حالا ما اینا هم ریموو میکنیم. ولی شما میتونید یه فولدری رو مشخص بکنید و بعد با زدن این گزینه اتوماتیک یک مپ نتورک درایو روی OSی که بعداً سیستم عامل روش نصب میکنید اتوماتیک ایجاد میشه. خب یه قسمت اسنپ شات داریم که توی این قسمت اسنپ شات چند تا ریاکت داره که ما این ریاکت های اسنپ شات رو میخوایم خدمتتون توضیح بدیم. توی این قسمت میگه که شما سوال بکنید از من زمانی که میخواید یک سیستم رو خاموش بکنید که یک اسنپ شات بگیرم یا نه. توی قسمت دوم میگه take a new snap، یه اسنپ شات جدید کلا بگیر زمانی که سیستم رو خاموش بکنی. یه قسمت دیگه داره میگه که زمانی که شما خودتون به صورت دستی اسنپ شات میگیرید. یه قسمت دیگه هستش که میگه just power off، فقط سیستم رو خاموش کن دیگه نیاز نیست اسنپ شات بگیرید، که به صورت اتوماتیک سر just power off هستش، یعنی اسنپ شاتی نمیگیره. ولی در صورتی که شما میتونید بذارید آقا هر ماهی میخواد خاموش بکنی یک اسنپ شات بگیره یا حداقل سوال بکنه از شما روی این سیستم عامل. دقت داشته باشید این تنظیمات روی این سیستم
وردکار ماشینی که این ماشین مجازی که برای این سیستم عامل ایجاد کردید داریم این تنظیمات رو انجام میدیم. خب یه قسمت اوتو پروداکت هستش که شما با زدن اینیبل این گزینه میگی که آقا چند تا دونه مثلا اسنپ شات واسه من قرار بده و هفته یه دونه، روزی یه دونه بگیر، هفته یه دونه نگهدار، ماهی یه دونه نگهدار. این برای زمانی که شما بخواید اسکیجول بذارید واسه اسنپ شات هایی که بگیره، ولی خب چون تعدادش زیاد میشه، حجم هر کدوم از این اسنپ شات ها میگیره، بیا آقا ماکسیمم یا مینیمم حجمی که در نظر گرفته شه برای اسنپ شات به این شکل باشه. توی هر ماه یه دونه نگهدار بکاپ، توی هر هفته یه دونه نگهدار، توی هر روز یه دونه. یعنی هر روز بکاپ میگیره ولی بعد از گذشت یک هفته یه دونه مال در هفته رو قرار میده، بقیه رو پاک میکنه و بعد از گذشت یک ماه یه دونه مال ماه رو قرار میده، مال روز رو پاک میکنه. خب و اینجا میتونید بگید که در نهایت چند تا دونه، مثلا الان 3 تا هستش، میتونید 10 تا کنی، ولی تقسیم بندی این که به چه حالتی و چه شکلی اسنپ شات ها رو نگه میداره اینجا ببینید و میگه حداقل فضایی که این اسنپ شات ها از دیسک تو اشغال میکنن چقدر هستش. خب یه قسمت گاست ایسولوتیون داریم که توی این قسمت گاست سولوتیون میاد به شما میگه که قابلیت دراب دراگ روی از سیستم عامل خودتون به سیستم عامل داخل ماشین‌های مجازیتون آیا فعال باشه یا نباشه، و توی این قسمت هم میگه که آیا قابلیت کپی پیست کردن فعال باشه یا نباشه. دقت داشته باشین هم شما میتونید از داخل ماشین مجازیتون کپی پیست بکنید به بیرون، هم از بیرون کپی پیست بکنید به داخل. پس این دوتا تیک و قسمت گاست کاربردهاشون اینه و ارتباطشون با اون شبکه هایی که توی تنظیمات انجام دادیم. یه قسمت نت بود و یه قسمت هاست آنلی توی اینجور ارتباطات داخل هستن. خب یک اکسس کنترلی داریم اینجا که برای اینکریپت کردن ماشین های مجازی شما هستش. زمانی از این قابلیت استفاده میکنین که شما میخواید کل دیوایس ماشین مجازی شما روی یک محیط کاملا اینکریپت شده قرار بگیره. وقتی که شما از این رمزنگاری استفاده میکنید، اگر هر فایلی از اونجا شما به بیرون بیارید، خب از این ماشین مجازیتون و بخواید جای دیگه ببرید مورد استفاده قرار بگیرید، اگر اون سیشن های مورد نیاز رو نداشته باشه، اون کدشنال های مورد نیاز رو نداشته باشه، این فایل قابل استفاده و باز شدن رو نداره. پس استفاده از این کریپت این قابلیت رو به اون وردکار ماشینی که شما دارید درش ایجاد میکنید میده. اما اینو بهتون بگم استفاده از این اینکریپت زمان بر هستش و نیاز به یک پسورد داره و اطلاعات اینکریپت روی تموم درایو های ماشین مجازیتون ایجاد میشه که میتونید انتخاب بکنید روی کل فایلاتون این اینکریپت انجام بشه یا اینکه فقط روی فایلای این اینکریپت انجام بشه که قابلیت TMPO دارن، اونها رو فقط اینکریپت کنی و یک پسورد برای اینکریپت قرار میدی و اینجا میگی که پسورد منو به صورت اتوماتیک در ذهن داشته باش، توی کرشنال بتونه استفاده قرار بده. خب یه قسمت VMware Tools هستش که توی این قسمت چند تا گزینه مهم داره که خدمت رو ارائه بدم. یکیش VMware Tools فیکچر هستش که توی این قسمت شما میتونید با زدن این گزینه اطلاعات مربوط به ماشین مجازیتون رو با فیکچر هایی که توی هاستتون هستش رو چک بکنه و همیشه روی به شما بگه که چه قابلیت هایی آپدیت شده و چه قابلیت هایی آپدیت نشده و حداقل آفرش رو به شما بده. چرا؟ چون شما توی این پایینتر میتونید انتخاب بکنید که به صورت دستی میخواید آپدیت ها روی درایور های ماشین OS ماشین مجازیتون اعمال بشه یا به صورت دستی باشه، اتوماتیک باشه، یا فقط نرم افزارهای شما قابلیت آپدیت به صورت دستی رو داشته باشه که برای انجام این کارم میگه از این قسمت میتونید وارد بشید و آپدیت ها رو از خود دستگاه ماشین مجازیتون به OS های متصل
داخل ماشین مجازیتون اعمال بکنید. پس این تیک هم قابلیت اینو داره که به این اپشن میده که بتونه بره چک بکنه که آیا آپدیت ها متناسب با چیزی که توی مخزن ورتکال ماشینتون وجود داره با همگام سازی بشن، ببینن که آخرین ورژنش داره استفاده میشه یا خیر. خب VNC Connection. VNC Connection قسمتی هستش که شما بخواید به کلاینت های داخل ماشین مجازیتون ریموت بزنید. این قسمت بسیار بسیار مهمی هستش که بسیار کاربرد داره توی زمانهایی که میخواید به صورت ریموتی به OS های داخل ماشین مجازیتون متصل بشید، که با زدن این گزینه Enable NC Connection یک پورتی اینجا برای شما باز میکنه، در اختیارتون قرار میده که با پسوردی که اینجا مشخص میکنید میتونید شما اتصال به صورت ریموت رو روی اون ورتکال ماشین قرار بدید، روی OS ورتکال ماشین قرار بدید. خب یه قسمت اپلیکیشن ویو داره که اینجا میتونید یک اپلیکیشنی رو حالا نسخه‌ش رو اینجا مشخص بکنید و بگید که من میخوام دسترسی اکسس به این مثلا اپلیکیشن و برنامه رو توسط ماشین مجازی داشته باشم روی چه حالا چه پورتی در اصل باشه، روی چه پورتی بتونم دسترسی به این اپلیکیشن رو داشته باشم از این نسخه. این چیزی که این قسمت توضیح میده در موردش این هستش. خب اوتو لوگین هستش که اینجا چیز خاصی نداره، فقط میگه که قابلیت تنظیمات که به صورت اتوماتیک ورتکال ماشین لوگین بکنه داخل OS ها و آپدیت ها رو چک بکنه به صورتی که حالا توی تنظیمات گاست ورتکال ماشینتون قرار بده. یه قسمت ادوانس داره که این قسمت ادوانس رو ما باید یک مقدار در موردش توضیح بدیم. قسمت ادوانس یه اینپوت گریبر داره که در مورد پردازنده ها و اولویت کارکرد پردازنده ها روی سیستم های ورتکال ماشین یه توضیحی دادم توی گزینه دیگه. اینجا هم میتونید همون تغییرات رو اعمال بکنید که حالا اولویت بندی منابع سخت افزاری CPU تون هستش روی ماشین مجازی و توی این گزینه پایینتر میاد به شما میگه که شما میخواید برای دیباگیری اطلاعات مربوط به دیباگیریتون آیا از کامل تمام فیکچرها استفاده بکنید یا نه از تمام فیکچرها استفاده نکنید، یا به صورت استاتیکس قرار بگیره یا به صورت دیفالت، حالا هر چیزی هست که شما با زدن هر کدوم از این گزینه ها این گزینه رو در مورد دیباگیری اطلاعات دیباگیریش فعال میکنید. گزینه اول میگه که disable memory page ترمین، اینو نمیدونم دقیقا چیه این گزینه ها رو، من تا حالا ازش استفاده نکردم اما دو سه تا گزینه هاشون رو خدمت رو عرض کنم. Enable VBS Vertical Basic Security Support، این گزینه رو که فعال کنیم قابلیت بیسیک سکیوریتی، این قابلیت به ورتکال ماشین شما اضافه میشه که بخواید از قسمت سکیوریتیش استفاده بکنید. کلین آف دیسک آفتر د شات داون، ورتکال ماشین میگه که هر بار که شما دیسکتون رو هر بار که شما سیستمتون رو خاموش میکنید اتوماتیک دیسک حالا فضای کش شده توی دیسک ورتکال ماشینتون رو کلین کنه. و گزینه دوم داره به شما میگه که دسترسی که به پورت USB برای دیباگیری وجود داشته باشه اطلاعاتشو به شما بده. Enable Temper Mode to the use of cloning، در مورد اطلاعات تنظیماتی که مربوط به کلونتون میخواید مورد استفاده قرار بدید و با زدن این تیک میتونید فعال بکنید. گزینه بالا هم Log Vertical Machine Proxies پرایدیو کال است، کالیه که با انجام زدن این گزینه میتونید لاگ های مربوط به ورتکال ماشینتون که در حال پردازش هسته رو ببینید. و گزینه دیگه این کامل این گزینه ها رو توضیح دادم. این یه گزینه بود که Disable Memory Page Trimming بود که اگر اینو فعال کنی
احساسی کنم که قسمتی که رمتون در حال استفاده هستش، اگر حالا به یک میزانی برسه فکر کنم، بذارید من ببینم. بله، به یک میزانی برسه جدا میکنه، یعنی اون سلول هایی که برای رمتون در نظر گرفته شده برای فضایی که داخلش قرار میده رو جدا از هم قرار میده. زمانی این کاربرد داره که چند تا برنامه دارید روی سیستم عاملتون روی حالت رمتون قرار میگیره، برای کاهش خطاها ازش استفاده میشه که تداخل پیدا نکنه. یه قسمت firmware تایپ داری که توی این قسمت دارید مشخص میکنید که هر ماشین مجازی خب یک بایوسی داره، مثل این میمونه که یک بوردی داره و روی این بایوس و بورد شما بسته تنظیمات بوتتون رو انجام بدید که بعد هر OSی بخواید روش ران کنید و اجرا بکنید. خب اینجا داره به شما میگه روی این فریمواری که شما قرار داشته باشید میخواید بایوس باشه یا UEFI باشه، و اینجا میتونید استفاده بکنید که متناسب با OS هایی که میخواید نصب بکنید اینجا میتونید این رو مشخص بکنید. حالا روی حالت UEFI هستش و یک گزینه Enable Security Boot هم داره که شما با زدن این گزینه حالت سکیوریتی بوت بایوستون را فعال میکنید که این فیکچر برای بعضی OS ها اجباری هستش و حتما باید داشته باشن این رو که بتونید ازش استفاده بکنید. خب این قسمت ها رو ما تموم کردیم. بریم قسمت تبس رو یه توضیح بدیم. یه قسمت هوم داره که در از تب هایی هستش که اون ورتیکال ماشین اینجا ایجاد کردید. یه قسمت گو هوم داره که همین صفحه ای هستش که درش هستیم. نکست تب داره، زمانی که شما از چند تا ماشین مجازی دارید استفاده میکنید میخواید جابجا بشید داخلشون. و یه قسمت هلپ داره که توی قسمت هلپ یه دونه سافت آپدیت هستش که با زدن این گزینه و چک آپدیت میرود اتوماتیک از سرورش چک میکنه که آیا آپدیتی برای نرم‌افزار اومده یا نه، که استفاده از پروکسی رو براتون توضیح میده و اینکه با چه دسترسی شما دارید این آپدیت رو چک میکنید. این قسمت اباوت VM ورکستیشن رو داره که توی این قسمت نسخه‌ای که در حال حاضر دارید استفاده میکنید رو بیاد به شما میگه و اینکه فایل شما دقیقا کجا قرار داره و اسم سیستمتون، هاست نیمی که روی سیستمتون هست چیه و چقدر فضا سیستمتون داره. خب یه قسمت دیگه قسمت ساپورت، اینا قسمت هایی هستش که مربوط به کانکت شدن با پشتیبانی خود نرم‌افزار VM هستش که شما اگه بخواید سوالی چیزی دارید به صورت آنلاین کامنت میتونید با قسمت پشتیبانی سازنده نرم‌افزار VM در میون بذارید و حالا یا بهشون ایمیل بزنید یا حالا هر چیزی سوالتون رو مطرح بکنید. و قسمت هلپ هم که فکر کنم آموزش های مربوط به خود VM داکیومنت هایی قرار داده که شما میتونید داکیومنت ها رو دانلود کنید و ببینید. و قسمت آنلاین داکیومنت هم اطلاعات کامل تری حالا توی این حوزه وجود داره و پروداکشن ساپورت سنتر هستش و کالیست ساپورت دیتا. خب که توی این قسمت میتونید مشخص بکنید که چیزی که الان در حال استفاده است الان ران هستش. اگر که این کاریشو بزنیم یک لوکیشنی ست بکنیم اینا برای زمانی که حالا میخواید از این قابلیت کالست استفاده بکنید و حالا فضاتون رو روی حالت کلود قرار بدید یا ماشین مجازیتون رو بخواید انتقال بدید کاربرد دارن که در حال حاضر ما اینو روی حالتی اصلا استفاده قرار ندادیم و قرار نمیدیم. خب بریم که ببینیم دیگه چی هستش که بخوایم در این خصوص به تو بگیم. خب چیزهایی که مربوط به عمومی ابزارهای ورتیکال ماشین بود در ابتدا ما برای شما توضیح دادیم. خب توی این تولز بارز هم که مشخصه روی هر کدوم از این آیکون قرار بگیری اطلاعات دیسکریپشنشون میاد که چی هستش و چه کاری رو انجام میده. چیز خاصی نداشت که بخوایم توضیح بدیم، فقط میمونه برای ایجاد ماشین مجازی که بعد بخوایم ببینیم این ماشین مجازی که میخوایم ایجاد بکنیم چه چیزهایی داره، چه قابلیت هایی داره یا چه تنظیماتی رو باید